موزیک ویدیو، ویدیوهای تیک تاکی و اینستاگرامی خیلی زیادی هستن که از این افکت استفاده میکنن. اگر میخوای یاد بگیری حتما این ویدیو رو ببین. من پوری MLB هم و اینجا چنل منه. اگر هنوز سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن، زنگوله رو بزن، لایک و کامنت هم فراموش نکن. امروز قراره یاد بگیریم یه دونه از افکت‌های باحال موزیک ویدیویی رو بسازیم. خب من از قبل بدون کلیپ به تایملاین هم اضافه کردم و حالا قسمتی که ازش میخوام رو به صورت فریز فریم در بیاره سلکت میکنم. به نظر میاد تیکه خوب میاد روی اون دوربین که برامون اکسپورت فریم رو انجام میده میزنم. نوعش رو میذارم PNG باشه. لوکیشنی که میخوام سیوش رو دسکتاپ انتخاب میکنم. یادتون باشه تیکه ایمپورت اینتو پروژکت رو حتما بزن که مستقیم خودش فایل رو به پروژه‌مون اضافه کنم. حالا فایل ساخته شده رو سلکت میکنم و درگش میکنم توی تایملاینم. اون مابقی اضافهش رو حذف میکنم، روش کلید راست میکنم و ادیت این فتوشاپ رو میزنم. توی فتوشاپ میخوام بک‌گراندش رو حذف بکنم که من از منوی ویندو پرپرتیز رو انتخاب میکنم، از قسمت کویک اکشن ریموف بک‌گراند رو میزنم. این گزینه به صورت اوتوماتیک بک‌گراند عکسمون رو حذف میکنه که ما به صورت دستی هم میتونیم این کار رو انجام بدیم، ترتمیزتر در میاد مسلمن، ولی همین هم جواب کار ما رو میده. سیوش میکنم و دوباره به پریمیر برمیگردم. اگر از عقبتر پلی کنم میبینید که فریز فریم چقدر تمیز انجام شده. حالا یه صحنه دیگه شو میخوایم تست کنیم ببینیم چجوری در میاد. یکم جلوتر این به نظر اوکی. حالا مثل قرابش قبل دوباره اون دوربین اکسپورت فریم رو میزنم و فایلی که میسازه رو به تایملاین اضافه میکنم. ما بقیه زمانی که کم داره رو میکشم فایل رو تا به خط تایملاینم بیاد. دوباره فتوشاپ رو باز میکنم و از قسمت پروپرتیز دوباره ریموو بک‌گراند رو میزنم تا بک‌گراند حذف بشه. سیوش میکنم و دوباره به پریمیر برمیگم. حالا از عقب‌تر پلیش میکنم تا ببینید به چه شکل در اومد. امیدوارم از این آموزش هم خوشتون اومده باشه. تا آموزش بعدی رو ببینیم حتما سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید. فراموش نکنید اگر سوالی دارید توی کامنت ها بپرسین تا براش ویدیوی جدا بسازیم.